وقت نکردم چیزی بنویسم. توانایی خودم و تیم نویسنده های خودم رو به رخ بکشم. 3 تا موضوع میگم راجع به هر کدوم که دوست داشته باشید من استندآپ میکنم. آشنایی با عارفه؟ نه دست نه 2 زایمان 3 نفر 2 زایمان 3 سربازی. از اونجایی که استقبال نشد خیلی خوشحال شدم امشب در خدمتتون باشم. خب چون هر 3 تا گزینه رو دوست داشتی پس من راجع به مادر زنم میگم. ببینید دوستان، مادر خانم من نمیدونم در جای فکرش نگه نه. مادر خانم من یه چند وقتی که مصطفی با ما زندگی میکنه. بنده خدا به خاطر کسالتی که داشت تقریبا 1 سال خورده که داره با ما زندگی میکنه. البته من خیلی خوشحالم، خیلی دیوونه شدم، میدونی تو پوست خودم نمیگنجم. ولی حالا این بنده خدا کسالتش چیه؟ بنده خدا مثلا 1.5 سال پیش بود به من زنگ زد گفت آقا امیرعلی. گفتم جانم. گفت شما هم جای پسر من. گفتم نور چشم منی جونم آشقام چی شده؟ گفت من شما را یک رازی رو میخوام بگم این بین خودمون بماند. گفتم که اوکیه، مثلا من تو ذهنم این بود که خدا بیامرزه چون حاجی فوت کرده مثلا خدا رفتگارتون هم بیامرزه، چون مثلا حاجی به رحمت خدا رفته خدا رفتگارتون هم بیامرزه، خاک شما باشه انشالله. چون حاجی بنده خدا به رحمت خدا رفته رحم الله من یقرأ الفاتحه مع الصلوات. اشمای روی حاجی ریخت یهو تو چهارشنبه‌ای. بعد گفتم شما مثلا یه زمینی قایم کردن، چه میدونم ویلایی، باقی، چیزی. گفتم حاج خانوم من جای پسری نداشتم، هر چی هست به من بگو. آقا امیرعلی من 2 ماه اسهالم. این که میگه این حرفو تو دهن خودت نگه دار اذیتم میگه. گفتم انشالله که خیره. اب نداره بیا تهران دوا درمون میکنیم. آش خانم بنده خدا راه افتاد بیا تهران. از اون جایی که آخرین باری که مامان عارف منو دیده بود من یه پراید سبای 86 داشتم، خب ال90 خریده بودم، خیلی خوشحال بودم دیگه. میخواستم بگم بابا پیشرفت کردم، اتفاقات خوبی واسم افتاده. گفتم برم مثلا ترمینال دنبالش. حاج خانم رسید و 2 تا بوق زدم و اول نشناخت و بعد سوار شد گفت به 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 مبارک باشه. گفتم قربونت برم. گفت شما خریدین انگار ما خریدین. گفتم دور سایت بگردم. گفت چه چرخایی داره. گفتم شکرتم. گفت خب باشه دیگه دامادم اومد خداحافظ. بچا تلفن صحبت میکرد. آدمش خانم کی بود؟ گفت هاشم آقا بود، داماد خواهر من یه ماشین شاسی بلند خریده. گفتم آها. گفت شما عملا مبارکه. آقا من اینقدر بهم برخورد. گفتم یعنی چی شما مبارکه یعنی چی؟ مصطفی خدا شاهد 3 شیفت کار کردم. صبح کار کردم، ظهر کار کردم، شب چه کارا که نکردم. ببین فقط روز و شبمو گذاشتم شاسی بلند بخرم. با 1000 بدبختی شاسی بلند خریدم. زنگ زدم عارفه. گفتم عارفه با مامانت بیاین پایین میخوام پشماش بریزه. مامانش اومد پایین گفت واه اینو میگن پیشرفت. گفتم یا گفت آفرین به تو جوان غیور. گفتم گفت اینجوریه دیگه. گفتم بالاخره عارفه تنهایی رو تحمل کرد. بعدم گفت خفه شو کاری نداری خداحافظ. امیر تلفن حرف میزنه. گفتم کی بود؟ گفت هاشم آقا بود. گفتم چی خریده؟ گفت شاسی بلندتر. گفتم بی‌ناموس مگه میدونه من چی خریدم؟ دیگه از این بلندتر حاجی فقط ماشین آتش نشانی بلندتر. اون اگه مثلا باز باشه نردبونش. خیلی به این بقا. گفتم حاجی من ببینم این هاشمو اصلا نمیشه. انقدر با عارفه گشتیم تو اون فامیل دورهاشون یه دونه عروسی تو گیلان ما گیر آوردیم. گفتم حاجی من برم این هاشمه رو ببینم. آقا ما رفتیم گیلان. من هاشمو دیدم. من داشتم سوء تفاهم شده بودم دوستان. ببین هاشم آقا بنده خدا انقدر کوتاه بود که مثلا بغل پیکی با میساد انگار ما بغل پیکاپ وایسادیم.
بعد انقدر من به این آدم علاقه داشتم اومدم بغلش کنم که ماچش کنم. ببین مثلا خب فقط روی ماه منو میتونست بفرسته. اینا مشکل من نبود. ببینید کدومتون هستید که تا حالا مادر زن، مادر شوهر، پدر زن، پدر شوهر، برادر زن، برادر شوهر باهاتون زندگی کرده باشن یه مدت تو خونتون؟ بوده این اتفاق؟ خیلی قضیه ناجوریه. تو اصلا بگو یک هفته. ببین مثلا کوچیکترین مشکل من عارفه این بود، خب ما جفتمون سیگاری بودیم. یا من بعد کیشیک میدادم عارفه بره تو دستشویی سیگار بکشه، یا عارفه بیرون بعد کیشیک میداد من میرفتم تو دستشویی سیگار میکشیدم، یا ما دوتایی بعد کیشیک میدادیم هاش خانم بره دستشویی. حاجی 6 ماه نرفت دستشویی. یوب شده بود بیچاره بنده خدا. اصلا واسه همین مشکل خورده بود. بعد میدونی این که همش حالا دیگه شما مثل خواهر برادرای من مثلا اولین نیاز یک زن و شوهر بعد ازدواج چیه خواهرم؟ سیگار. نه تو واسه سیگار با همین رفیق شدی؟ آفرین. غذا. غذا. آره نه غذا خودزینه خوبی بود. آقا اصلا من نمیتونستم یه لقمه راحت جلو آشخانوم بخورم. اصلا من کلا خیلی تو لفافه رفتم جلو. اصلا امیر یکی به بشقاب من نگاه کنه معذبم غذا بخورم. یه بار گفتم عارف اینجوری نمیشه که ما هر جا میریم هی مامانت هست بیا بریم تو اتاق خواب دوتایی با هم غذا بخوریم. گفت باشه. آقا ما رفتیم تو اتاق همین سفره رو انداخت هاشخانم در آورد که عارف سفره رو جمع کرد. گفتم هاش خانم چی کار میکنه؟ گفت آقا امیری چی کار میکنید که؟ گفتم که میخوایم غذا بخوریم. گفت نمیشه غذا رو بیرون بخورید؟ گفتم اصلا لذت غذا خوردن اینه که زن و شوهر با هم غذا بخورن تو خلوت. بعد نه ما میخوایم بخوابیم. گفت نمیشه بیرون بخوابید؟ گفتم نه آخه ببین هاش خانم ما الان قبل اینکه بخوایم بخوابیم میخوایم متن بنویسیم دوتا. گفت نمیشه بیرون متن بنویسید؟ گفتم شما اینجا ایرانه. تو ایران دوستان ما یه دونه نویسنده داریم یه دونه ناشر. ناشرام غالبا یه قراردادی باهات میبندن که تو وجود نداری با ناشر دیگه کار کنی. البته ناشرام هستن و مدل‌های مختلفی دارن. مثلا یه سری ناشرا پولی ان، دفترشون هم زیر پل میرداما یا ته نوابه که با اونا نهایتا بتونی 3-4 تا کتاب کوتاه این کوچولو موچولوهای مترویی مثلا چاپ کنی. آره البته یه سری هم هستن از این ناشرا نه قراردادی ان و نه پولی. اینا فقط به قلمت نگاه میکنن. یعنی میدونی پول اصلا واسه شون مهم نیست، کیفیت قلم است که مهمه واسه شون. اینجوریه که مثلا ببینید دوستان اگه بخوام خیلی واسهتون واضح تر توضیح بدم، خب کیفیت قلم برمیگرده به فونت. مثلا من خودم فونتم 12. مثلا تو اینجوری می‌خندید مثلا فونتت نهایتاً 8 ولی خب مثلا بی‌نازنین 6 بولد. ولی هر ناشری هم بهتون گفت من فونتم 30 چرت میگه بچه‌ها. ما اصلا در ایران فونت 30 یه دونه در دنیا هست اونم بی بلک مخصوص آمریکا. ما نداریم. چی؟ کجه دیگه کج به فونت کج به درد نمیخوره. آره این که همه فونت دارن بلدن بده. البته اینا که گفتم همه تو ایرانه ها. مثلا من تو خارج دیدم خب مثلا یه موقع 2 تا نویسنده با هم متن می‌نویسن، 2 تا ناشر با هم متن می‌نویسن، یه ناشر 2 تا نویسنده. من یه فیلم دیدم 5 تا ناشر بود یه متن وسط بود. چه زدن این متن رو آجی. خیلی خوب بود خیلی خوب بود. ولی خب تو ایران این اتفاقات نمیفته. بعد درسته که حالا هاش خانم مزاحم ما بود ولی خب پس از تلاش‌های بسیار زیاد من و عارفه تونستیم با هم یه متن مشترک بنویسیم. ان شاءالله اگه خدا بخواد 2-3 هفته دیگه چاپ میشه بچه‌ها. میتونید توی جشن امضا ببینید این کتابچه رو.
البته من عارفه خیلی با هم متن مشترک نوشتیم و مهدی شاید واسه سوال بشه محمد چرا چه جوری پس چرا هیچ انتشاری از ما بیرون نیومده. ببین من چون خیلی وسواسی بودم کتابمو جلد می‌کردم. البته یه بار من رفتم پیش یک ناشر دیگه ای اومد جلد کتابمو باز کنه که عارفه دید همونجا کتابو سیمی کرد رفت دیگه. تو همین گیرودارا بود این دو دعوای هاش خانم که من خیلی عصبی بودم 3-4 تا قرص خوردم خوابیدم. تو خواب دیدم یه دشت بزرگ سرسبز اینور تا چش کار میکنه ناشر اونور تا چش کار میکنه چه نویسنده های مصطفی. ببین انقدر رویایی بود که یکی میگه من فونتم 2 میریختن سرش به حضرت. بعد مثلا یارو میگه این کتاب مال کیه اون میگه مال من گردن میگیره. من همین که داشتم از زیارت این ناشرا لذت میبردم تا اومدم برم سمت یک انتشارات یهو طوفان شد زمین لرزید تمام این سبزی‌ها از بین رفت آتیش از در و دیوار اومد یه صدای اومد بسم الله الرحمن الرحیم. چی شده؟ یادم یه موجود عجیب الخلقه بلند گفت امیر لی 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 ها ها چی کار میکنیم اومد جلوتر دیدم حاج خانم هیکل 10 برابر یه لاک غلطگیر اینقدرش اینقدر چی نوشتی؟ دیدی؟ من به حضرت عباس وقت نکردم چیزی بنویسم. تو اینجا عجب فقط هاشم مینویسه. تا اومدم به خودم بیام با لاک غلطگیر قلممو خورد کرد. الان که اینجا نشستم یک نویسنده بی اثرم یک خودکار بی جوهرم یک روان‌نویس خوش شدم. تنها دلخوشیم اینه که حداقل این خودنویس یه بار جوهرش پس داده و به زودی میتونیم حاصلش رو ببینیم. دمتون گرم بچه‌ها خیلی خوشحال شدم.